سلام گرونترینا، توی این ویدیو میخوام خفن‌ترین و پرهزینه ترین پروژه های عربستان رو بهتون معرفی کنم. عربستان انگار هرچی توی فیلم های تخیلی میبینه رو میخواد به واقعیت تبدیل کنه، چون تنها چیزی که کم نداره پوله. اگه میخوای بدونی چه پروژه هایی رو عربستان و به خصوص ولیعهد کار درستش استارت زده و قراره این کشور به کجا برسه با این طرح‌ها و پروژه ها، این ویدیو رو تا آخر تماشا کن. اولین پروژه پانگوسه. بریم ببینیم این پروژه چیه. پانگوس در واقع یه ترایتان یا شهر متحرک روی آبه که طراح اون یه شرکت ایتالیایی به اسم لازارینی دیزاین استودیوست که به طراحی پروژه های خلاقانه و مفهومی شهرت داره و این طرح از آخرین طراحی های مفهومی و جاه طلبانه اونه و قراره توی عربستان ساخته بشه. این شهر متحرک یک کشتیه که شبیه لاک‌پشته و 550 در 610 متره و قراره از فولاد ساخته بشه. حالا امکاناتش چیه؟ این شهر روی آب یا کشتی عظیم الجثه چندین هتل و پاساژ و مراکز خرید داره، به علاوه پارک و رستوران و بندرگاه و فرودگاه و استخر و مراکز تفریحی متعدد. ظرفیت این کشتی 60,000 نفره که همه جور امکانات یک زندگی لاکچری رو توی این کشتی براشون تدارک دیدن. حالا چجوری قراره اونجا ساکن بشن؟ روی بالهای این لاک‌پشت قراره 19 تا ویلا، 14 تا آپارتمان ساخته بشه که در مجموع 38 ویلا و 128 آپارتمان برای سکونت اوناست که همه بعد ساخت فروخته میشن. محوطه درختکاری و خیابان و فروشگاه درست مثل یه شهر داره که روی آب متحرکه. قطعا این کشتی با این ابعاد و عظمت حتما به سوخت خیلی زیادی برای حرکتش نیاز داره. اما میخوام بهت بگم اصلا اینطور نیست. قرار سوخت این کشتی از پنل‌های خورشیدی تعبیه شده رو سطح اون تأمین بشه که با موتورهای پیشرفته‌ای که هر کدوم 16800 اسب بخار قدرت تولید میکنن، این ابر کشتی رو با سرعت 9 کیلومتر بر ساعت حرکت بدن. یعنی سوخت سالم و بدون آلاینده های محیطی که برق کشتی رو هم تامین میکنه. این کشتی قراره در 130 کیلومتری شهر جده ساخته بشه و هزینه ساخت اون 8 میلیارد دلار برآورد شده. میدونی که کشور عربستان بیابونی و حتی یه رودخونه هم نداره، با اینکه شبه جزیره است و اطرافش دریا و اقیانوس. عربستان برای حل مشکل بیابونی بودن کشورش یه پروژه عجیب و غریب و رویایی دیگه هم طراحی کرده که اگه تکمیل بشه عربستان میشه بهشت. اسم این پروژه ابتکار سبزه. قضیه از این قراره که عربستان تصمیم داره طی مدت 10 سال 40 میلیون هکتار از بیابونای کشورش رو جنگل کنه با 10 میلیارد درخت. به حرف گفتنش آسونه، تامین آب برای این همه درخت قطعاً کار خیلی عجیب غریبیه، اما اونا تصمیم گرفتن از یک نوع درخت بومی منطقه خودشون توی این زمینا بکارن که بهش میگن درخت القضا، که توی کشور ما بهش میگن سیاه‌تاب، که مخصوص مناطق خشک و کم آبه. این درخت کاملا به کم آبی مقاومه و گزینه خیلی خوبی برای این منطقه است. ارتفاع این درخت بین 1 تا 4 متر رشد میکنه و علاوه بر اینکه نیازی به آب نداره، جلوی فرسایش خاک و به خصوص طوفان شن رو میگیره. هزینه برآورد شده برای این طرح عجیب و غریب فقط برای فاز اولش 186 میلیارد دلاره که عربستان تصمیم گرفته این هزینه رو برای آبادانی کشورش خرج کنه. عربستان برنامه داره که وابستگی کشورش رو به سوخت فسیلی تا سال 2030 نصف کنه. فکرشو کن اگه بشه، اونم برای کشوری که بیشتر درآمدش البته غیر از قضیه حج به نفت و سوخت فسیلی برمیگرده، چه حرکت عظیمی میتونه باشه. اما براش چه راهکاری دارن؟ این کشور با همکاری یه شرکت ژاپنی به اسم سافت بانک تصمیم داره بزرگترین نیروگاه خورشیدی تولید برق در جهان رو بسازه. این پروژه برای عربستان 200 میلیارد دلار هزینه داره که بعد از تکمیل شدن میتونه 200 مگاوات برق تولید کنه. این مقدار 3 برابر نیاز کل کشور عربستانه و با این روش عربستان به طور کامل نیازشو به سوخت فسیلی برای کشورش مرتفع میکنه که این باعث میشه کل نفت و گازشو از اون به بعد صادر کنه و درآمد و سود چندین برابری برای کشورش داشته باشه. پروژه عظیم و عجیب و غریب بعدی که عربستان چند سالی استارتشو زده و پروژه‌ایه که باعث شگفتی دنیا شده و ظاهراً قرار گرونترین پروژه جهانم باشه، حتی گرونتر از ایستگاه فضایی بین‌المللی، پروژه نئومه. نئوم یه پروژه شهرسازیه و شهریه که انگار آدم فضایی‌ها طراحیش کردن. این پروژه
کاملا مطابق با محیط زیست و در راستای پیشرفت و آینده بشریته و قراره توی شمال غربی عربستان در استان تبوک ساخته بشه. مساحت این شهر 26,000 کیلومتر مربع و قراره 9 میلیون نفر رو توی خودش جای بده. جایی که هم به اروپا و آسیا نزدیکه، هم به آفریقا. هزینه این پروژه 500 میلیارد دلاره و قراره تا سال 2030 تکمیل بشه. نئوم متشکل از 4 تا شهره که قراره کل اونا با انرژی‌های پاک و تجدیدپذیر کار کنن. یه پروژه به تمام معنا دوستدار طبیعت. توی این 4 شهر خبری از نفت و گاز و سوخت آلاینده قرار نیست باشه. قراره باش چیکار کنن؟ واقعا عجیبه. مگه میشه 9 میلیون جمعیت رو بدون مصرف هیچ سوخت فسیلی تامین کرد؟ برای تامین انرژی اون پروژه دیگه‌ای دارن به اسم هیدروژن سبز. حالا این طرح چیه؟ اونا قراره هیدروژن رو جایگزین سوخت بنزین کنن که چندین برابر بهتر انرژی تولید میکنه و وقتی میسوزه دود و کثافتکاری و آلودگی بنزین رو هم نداره. این یه طرح علمی پیچیده است که از آب و هیدروژن داخل آب این کار رو انجام میدن به کمک تکنولوژی نانو. ظاهرا قراره توی شهر نئوم یک کارخونه خیلی بزرگ برای تولید هیدروژن سبز ساخته بشه که تا سال 2025 ساختش به پایان میرسه. حالا انرژی رو تامین کردن، آبشو میخوان چیکار کنن؟ گفتم که عربستانم بیابونی و حتی رودخونه هم نداره. همین الان عربستان برای آب مصرفیش آب دریا رو شیرین میکنه. ظاهرا فکر اونجاش هم کردن قراره یه تصفیه خونه مدرن بسازن که هم آب شیرین شهر رو تامین کنه، هم از نمک و موادی که از آب جدا میکنن نمک صنعتی و منیزیم و پتاسیم بسازن. این نکته جالب رو هم بدون، قرار شبکه توزیع آب این شهر اینترنتی باشه. باحال نه؟ قرار کل آبیاری گیاهان اینترنتی باشه و نشتی آب و خرابی رو بلافاصله نشون بده. اینترنتی بودن باعث میشه در لحظه کیفیت آب رو هم در کل شهر کنترل کنن. این 4 شهر تروجنا، دومیش جزیره سنداله که به هدف تفریح ساخته میشن، یعنی شهرهای تفریحی نئومن که انواع رستوران و هتل و باشگاه و اماکن تفریحی و پارک‌های آبی رو قراره داشته باشن. شهر سومشون اسمش اکسیژنه که قراره قسمت صنعتی باشه و متشکل از کارخونه هاست و قراره روی دریا شناور باشه. شهر آخرش به اسم لاینه، همون که همیشه وقتی اسم نئوم میاد توی خبرها نشونش میدن. این شهر به صورت خطی در امتداد ساحل ساخته میشه که عرض این شهر 200 متره در طول 170 کیلومتر و ارتفاعش 500 متره. قراره 3 طبقه باشه و طبقه پایین برای مترو و مسیرهای حمل و نقل و خیابونا، طبقه وسط شرکت‌ها و دفاتر و کلاً مربوط به کارهاست و طبقه بالا با مطبوع ترین هوا در ارتفاع 500 متری منطقه مسکونی و تفریحی و باغ‌ها و محل زندگی مردمه. خدمات شهری و پلیس این شهر همه قرار ربات باشن. عربستان با پشتکار زیاد داره این چند پروژه رو پیش میبره. آینده عربستان خیلی دیدنیه. به نظرت توی کدوم یکی از این پروژه ها موفق میشه؟ لطفاً کانال تاپ 5 اکسپنسیوز رو اگه ساب نداری همین الان سابسکرایب کن. برای حمایت از من و این کانال این ویدیویی هم که روی تصویر میاد ببین و برای چند نفر بفرست. ممنون از همراهیت تا آخر این ویدیو.